تشکیل کنگره جهانی ایران شناسان را به همه دانشمندان عضو این کنگره تبریک می‌گویم و موفقیت کامل این مجمع بزرگ علمی را در انجام وظایف خطیری که به عهده دارد خواستارم. کنگره‌ای که امروز آن را با خوشبختی افتتاح می‌کنم از نظر ملت ایران مفهوم و مقام خاصی دارد که نظیر آن را هیچ مجمع علمی دیگری نمیتواند داشته باشد، زیرا این کنگره در لوای فرهنگ ایران و برای بحث و مطالعه در مقیاس وسیع جهانی درباره تاریخ و تمدن ایران تشکیل شده است و اعضای آن کسانی هستند که عمر خیش را به تحقیق و تتبع در شؤون مختلف این فرهنگ و تمدن کهنسال صرف می کنند. حاصل کار این کنگره همکاری علمی جهانی در تألیف تاریخ کامل ایران، یعنی تاریخی خواهد بود که همان قدر که متعلق به ماست متعلق به همه عالم بشریت است. شاید احتیاجی به تذکر این نکته نباشد که این همکاری پرارزش شما دانشمندان عالی قدر تا چه اندازه مورد تقدیر و امتنان ماست. من شرح کارهای علمی و تألیفات بسیاری از شما اعضای محترم این کنگره خواندم و نسبت به تألیف صدها کتاب و هزاران مقاله‌ای که درباره جنبه‌های مختلف تاریخ و فرهنگ و تمدن ایران انتشار دادید احترامی عمیق احساس می‌کنم، زیرا می‌دانم که برای تألیف هر یک از این آثار چه کوشش فراوانی به کار برده و به چه اندازه منابع و مدارک مختلف و غالباً کمیاب مراجعه کردید. من به نام ملت ایران نه فقط به مناسبت‌سایی و خدمات صادقانه به فرهنگ ایرانی به شما درود می‌فرستم، بلکه خاطره تمام دانشمندان عالی قدری را که در گذشته در همین راه کوشیده اند و اکنون شما وارثان شایسته آن مکتب پرارزش ایران شناسی هستید که ایشان بنیاد نهادند تجلیل می کنم. اعتراف بدین حقیقت مایه رضایت قلبی ماست که ما بسیاری از اطلاعات خود را درباره فرهنگ و تاریخ ایران مدیون کوشش ها و تتبعات گرانبهای همین دانشمندان ایران شناس هستیم که طی دو قرن اخیر قسمت مهمی از نکات مجهول تاریخ و تمدن گذشته ما را با مساعی خستگی ناپذیر خود از تاریکی ابهام بیرون آوردند. مجموعه آثار این دانشمندان که اکنون کتابخانه پهلوی مأموریت گردآوری کلی آنها را دارد، گنجینه است که آن را از نظر معنوی با کمتر مجموعه‌ای برابر می‌توان گذاشت. این مجموعه همانقدر که سند افتخاری برای ایران است، سند خدمت صادقانه این خدمتگزاران علم به دانش و بشری است. تتبعات ممتد این دانشمندان در تاریخ و فرهنگ گذشته ایران توأم با آنچه مورخان و دانشمندان قدیم و جدید ایران و شرق در این مورد نوشته و گرد آورده اند باعث شد که یکی از درخشانترین فرهنگ های جهان به صورت واقعی آن به همه ما عرضه گردد. البته ذکر این حقیقت نشان خودستایی نیست، زیرا ما خوب می دانیم که بیش از آنچه به دیگران داده ایم از دیگران گرفته ایم. ولی شاید در بازار جهان این تنها کالایی باشد که دهنده آن نه تنها چیزی از دست نمی دهد، بلکه چیز زیادتری نیز به دست می آورد. ما افتخار می کنیم که تمدن و فرهنگ ما از آغاز تمدن و فرهنگی انسانی و دنیایی بوده است. متفکران ما، فلاسفه و عرفا و نویسندگان و شعرای ما همواره دید بشری و جهانی داشته و جنبه معنویت و اخلاق و بشردوستی به سراسر جهان نگریسته اند. آنچه مایه اصلی ادبیات و حکمت ایران است، محبت و پیوستگی است و آنچه اساس تاریخ کهنسال ماست نیز همین توجه عمیق به اصول معنویت و اخلاق است. 25 قرن پیش تاریخ شاهنشاهی ما با منشور آزادی بخش کوروش بزرگ آغاز شد که شاید برای نخستین بار در تاریخ جهان به جای آن که اصل استیلای بی قید و شرط غالب بر مغلوب را اساس حکومت قرار دهد،
آزادمنشی و احترام به حقوق و معتقدات افراد را اصل حکومت اعلام کرد. و در همین تاریخ شاهنشاهی آخرین صفحه‌ای که تا کنون نوشته شده است منشور دیگری به نام انقلاب اجتماعی ایران است که به موجب آن تومار بی‌عدالتی‌های اجتماعی و تبعیضات طبقاتی و فقر و جهل برای همیشه در جامعه ما در هم نوردیده شده است. تاریخی که دانشمندان ایرانی با همکاری علمای ایران شناس برجسته سایر کشورهای جهان تألیف خواهند کرد مسلماً چیز تاریخ یک تمدن و یک فرهنگ انسانی خواهد بود، نه تاریخی که منحصر به شرح فتوحات و استیلاهای نظامی و سیاسی باشد. اگر من به صراحت این نکته را تذکر می‌دهم، برای این است که ما در این مورد هیچ عقده‌ای در خود احساس نمی‌کنیم. ما نه از آن جهت طرفدار تاریخ فرهنگ و تمدن خود هستیم که سابقه پیروزی‌ها و استیلاهای نظامی نداشته باشیم، زیرا شما خود بهتر از ما می‌دانید که ما در گذشته طولانی خیش یکی از پهناورترین امپراتوری‌های تاریخ جهان را داشته‌ایم و می‌دانید که تاریخ ما آکنده از این نوع پیروزی‌هاست. ولی ما افتخار اصلی خیش را آن پیروزی‌هایی می‌دانیم که در طول تاریخ در راه توسعه و تکامل تمدن و فرهنگ بشری، در راه ترویج علم و هنر و ادب و معنی به دست آورده ایم. پرارزش‌ترین سپاهیان ما طی هزاران سال آن مردانی و زنانی بودند که در تمام تاریخ کهنسال ایران مشعل دانش و فرهنگ را در برابر تندبادهای حوادث فروزان نگاه داشتند و آن را درخشانتر و فروزنده‌تر به نسل‌های دیگر سپردند. امروز ذخایر عظیمی از آثار خطی علم و ادب ایران و آثار هنری و تاریخی ایران در سراسر جهان پراکنده است. کتابخانه‌های بسیاری از کشورها دارای کتب بیشماری هستند که یا از آثار فارسی ترجمه شده و یا درباره تجلیات مختلف فرهنگ و تمدن ایران به دست دانشمندان عالی قدر جهان تألیف شدند. برای ما پیروزی واقعی در احساس همین حقیقت نهفته است، زیرا هر استیلای جغرافیایی و نظامی خواه ناخواه با دوران بازگشت و انحطاطی همراست، ولی این ارزش‌های معنوی هیچ وقت و با هیچ نیروی از میان نمی رود. اصولاً باید گفت که در دنیای امروز ما در ارزیابی ارزش‌ها تغییری بس شگرف روی داده است. در طول قرون بیشمار قدرت و استیلای نظامی اساس عظمت کشورها بود و زور مادی عامل در طبقه بندی مقام ملل به شمار می رفت. اما امروز دیگر این نوع برای تأمین عظمت کشوری کافی نیست، زیرا برای نخستین بار در تاریخ جهان جنگ و زور آزمایی راه حل نهایی مشکلات به شمار نمی رود. امروز پیروزی واقعی ملت‌ها در درجه موفقیت آنها در غلبه بر فقر و جهل و بیماری، غلبه بر بی‌عدالتی‌های قضایی و اجتماعی، در تأمین سطح دانش و سطح زندگی اقتصادی بهتر و رفاه و عدالت اجتماعی زیادتری برای افراد نهفته است. جنگ واقعی امروز عالم بشریت جهاد انسان‌ها برای از میان بردن تبعیض‌ها و بی‌عدالتی‌های اجتماعی و جدایی‌ها و خودخواهی‌هایی است که جوامع مختلف خانواده بشری را دور از یک دیگر نگاه می دارد یا به خاطر اصولی نامعقول آنها را به جان همدیگر می اندازد. در دنیای امروز و مخصوصاً در جهان فردا فاتح واقعی علم و دانش و عدالت و معنویت است، زیرا همین دانش نیروی تخریبی را به حدی سهمگین کرده است که مسلماً هیچ قدرتی هر قدر هم بزرگ باشد دیگر نمی تواند از راه توسل بدین نیرو امید پیروزی داشته باشد. در چنین شرایطی ارکان تاریخ گذشته و حال را می باید به طور منطقی در ارزش‌های واقعی مدنی و اجتماعی ملل جستجو کرد. ما نیز همکاری شما را که از نزدیک با این ارزش‌های تمدن و فرهنگ ایران آشنایی دارید در همین راه خواستار شده ایم. ما از شما دوستان صمیمی ایران برای دیدار کشوری که تا حد زیادی وطن معنوی شماست دعوت کردیم تا با همکاری دانشمندان خود ما منابع عظیم علمی و ادبی و هنری و اجتماعی مربوط به تاریخ کهنسال ایران را به کاملترین صورت آنها مشخص کنید و این امکان را به وجود آورید که بر اساس این منابع تاریخ جامع و کاملی از ایران که در حال حاضر جای آن خالی است تألیف گردد و این مجموعه به عنوان سندی در دسترس نسل‌های امروز و فردای ایران و سراسر جهان قرار گیرد. من به مسئولان این کار دستور دادم که این تاریخ بی‌غرضی و دور از هر گونه خودخواهی
و جانبداری تألیف گردد، زیرا هیچ اثری که جز در این شرایط نوشته بشود نه شایسته مقام واقعی فرهنگ و تمدن ایران و نه اصولا شایسته دنیای علم و دانش است. دانش واقعی با اعمال غرض و قلب حقایق سازگار نمیتواند بود و تاریخ جهان نیز خواه ناخواه آنچرا که جز بر اساس شرافتمندی و حقیقت طلبی کامل نوشته شده باشد به عنوان سندی باطل به دور خواهد افکند. باید بر اساس همین حقیقت کلی این نکته را متذکر شوم که متاسفانه تا کنون تاریخ کشور ما با رعایت این اصل حقیقت طلبی نوشته نشده است، زیرا تقریبا مایه همه آنچه تدوین شده نوشته ها و روایات مورخانی بوده است که هرچند ما به مقام علمی آنان احترام می‌گذاریم، ولی می‌دانیم که در مورد ما غالبا بی‌طرف نبودند. ما صمیمانه امیدواریم که تاریخی که با همکاری معنوی شما تألیف خواهد شد به جای آن که تنها بر اساس این نوع اطلاعات تدوین شود، صرفا بر اساس اسناد و مدارک استواری تألیف گردد که بر اثر اکتشافات باستانشناسی و تتبعات و تحقیقات علمی اکنون در دسترس دنیای علم قرار گرفته است. برای تألیف چنین تاریخی ما برای نخستین بار از یک همکاری چنین وسیع بین المللی کمک خواستیم، زیرا به نظر ما این همکاری باید در آینده اساس همه شؤون زندگی سیاسی و اجتماعی و اقتصادی و فرهنگی کشور ما و ملل جهان باشد. امیدوارم این اشتراک مساعی که با کنگره تهران آغاز می شود از این پس به مراتب بیشتر و کاملتر ما بین همه مراکز مطالعات ایران شناسی جهان و مخصوصا میان این مراکز با خود ایران برقرار گردد، زیرا خوشبختانه همانطور که کاملا منطقی و طبیعی است اکنون کشور ایران خود به صورت کانون اصلی مطالعات ایران شناسی جهان در آمده است. شما در مدت اقامت خود دیدید که جامعه ایرانی که همواره علاقه و احترام قلبی عمیق دانش و فرهنگ داشته است با چه دلبستگی و احترامی ناظر کار شما خواهد بود و چگونه مقدم شما دوستان پرارزش و صمیمی فرهنگ و تمدن ایران را گرامی خواهد داشت. آن مشعلی که در گذشته به دست گروه عظیم دانشمندان ایرانشناس جهان افروخته شد اکنون در دستهای شماست و ما یقین داریم که شما با مساعی خالصانه خود این مشعل را بسیار فروزانتر به دست نسل‌های آینده خواهید سپرد. در این مجمع بزرگ علمی من صمیمانه به همه خدمتگزاران دانش و فرهنگ در سراسر جهان درود می‌فرستم و صمیم قلب آرزو دارم که تابندگی دانش هر روز بیشتر ظلمت جهل و تعصب و نفاق و خودپسندی را از میان بردارد و دنیای آینده را دنیایی کند که در آن برای همیشه فروغ یزدانی و تاریکی اهریمنی غلبه جسته باشد.